درود فراوان خدمت همه شما همراهان مهربان و دوست داشتنی کانال روزاندیش. توی ویدیوی امروز میخوام یک اندیکاتور سیگنال ده در تریدینگ ویو رو معرفی بکنم که بر مبنای شناسایی لول های ساپورت رزिस्टنس در چارت به ما سیگنال میده و میتونه در کنار روش و استراتژی ما مفید باشه. پیشنهاد میکنم تا انتهای ویدیو با من همراه باشید تا توضیحات بیشتر رو به شما بدم. خب مدت زمان زیادی هستش، فکر می‌کنم حدود 2 ساله که ما اندیکاتور در محیط تریدینگ ویو معرفی نکردیم یا بررسی نکردیم. چند وقت پیش توی کامنت ها دیدم که یکی دو تا از بچه‌ها نوشته بودن که تریدینگ ویو اندیکاتورهای جدیدی آورده، لطفاً برای باینری بررسیشون بکنید. من یک تایمی رو گذاشتم بررسی کردم، به یک اندیکاتوری برخوردم که رفتارش بر مبنای شناسایی ساپورت رزिस्टنس ها و در واقع کراس EMA اتفاق میفته. این اندیکاتور رو کافی این بالا کلیک بکنید، من در فیورت هم اضافه کردم و تایپ بکنید support / ببینید میزنم ادامهش رو میاره resistance and EMA crossover. حالا بقیهش دیگه اینجا مشخص نیستش، خاطرم نیست ادامهش چی بود. این اندیکاتور مد نظر ماست، من انتخاب میکنم به چارت اضافه میشه. اما برای اینکه یه مقدار دقت سیگنال ها رو افزایش بدیم، اینجا باید در قسمت تنظیمات ستینگ اندیکاتور بیایم و این پارامترها رو مثل شورت ترم EMA و مدیوم ترم تغییر بدیم. همون مووینگ اوریج های ما هستند. من میام عدد شورت ترم رو به جای 5 به 7 تغییر میدم و مدیوم ترم رو روی 16 میگذارم. ببینید سیگنال ها جاشون عوض شد، یه مقدارم تعدادشون کمتر میشه. با لانگ ترم کاری نداریم، میتونیم این رو هم روی 50 بذاریم. اگر بخوایم اصولی تر بچه ها عمل بکنیم باید این 7 20 و 50 باشه، 3 تا عدد جادویی مووینگ اوریج که احتمالاً میشناسید، تو ویدیوها راجبشون صحبت کردم. روی اوکی کلیک میکنیم. خب نگاه کنید، اندیکاتور دو نوع داره آلارم و سیگنال نمایش میده. یک سریاشون رو با در واقع عبارت داون یا آپ مشخص کرده و یک سریا رو با عنوان بای و سل که در واقع سیگنال های اصلی همین بای و سل هستش که دقت بیشتری داره و سیگنال اصلی اندیکاتوره. ولی من اگر بخوام با اینا ترید بکنم فکر کنم 2-3 ساعت ویدیو طول بکشه. به خاطر همین من توی این ویدیو هم با سیگنال های آپ و داون و هم با بای و سل ترید میکنم. قبلش مثل همیشه اگر تو تریدینگ ویو تازه دارید در واقع حساب دارید و میخواید کار بکنید، یک ویش لیست اینجا برای خودتون درست بکنید، جفت ارزهای مختلف رو اضافه بکنید که تو باینری هم هستن. ولی یه نکته میخوام اینجا بگم که قبلا در رابطه باهاش صحبت کردم. نگاه کنید، من اینجا میخوام جفت ارزم رو انتخاب بکنم، مثلا یورو به USD رو بیارم. ببینید چند تا مرجع برای جفت ارز یورو به USD در اختیار داریم: اواندا، FXCM، فارکس، COM یا CDM اگر چشمم درست ببینه و الی آخر. خب اگر قرار بود تفاوتی در شکل چارت خصوصا در تایم فریم های پایین مثل 1 دقیقه در چارت یورو به USD وجود نداشت، اصلا نیازی به این همه مرجع نبود. همون نکته‌ای که قبلا راجبش صحبت کردم بارها که گفتم قدیم 5-6 سال پیش کاربر یه اسکرین شات برای من میفرستاد، میگفت ببینید چی کشف کردم. توی پاکت آپشن اینجا کندل سبز، در تریدینگ ویو قرمز، این داره کندل ها رو دستکاری میکنه. نکته اینه که گفتم بچه‌ها چارت هر بروکر متأثر از ترید های کاربران اونه و به همین دلیل ما برای یک جفت ارز فقط یورو به USD نزدیک 16-17 تا مرجع داریم و برای بقیه‌شون هم به همین صورته. خب ولی نزدیکترین مرجع به چارت باینری آپشن چارت اواندا هستش، یعنی چیزی که توصیه شده. از همون 7-8 سال پیشم من روی اواندا به بچه‌ها تاکید کردم که این رو انتخاب بکنن.
به خاطر همین این ویش لیست رو اینجا اضافه میکنیم که راحت بتونیم بین جفت ارزها سویچ بکنیم. من تایم فریم رو روی 1 دقیقه گذاشتم، میتونیم روی 5 دقیقه قرار بدیم و سیگنالی که اینجا داد ما هم مثلا در تایم فریم 15 دقیقه وارد پوزیشن بشیم. کسایی که توی فارکس هم میتونن تو تایم فریم های بالاتر ترید بکنن، توی رمز ارزن میتونن ازش استفاده بکنن. ما الان توی ویدیو تایم فریممون رو روی 1 دقیقه قرار میدیم. ببین سیگنال داون داده درست نبوده ولی آپ داده درست بوده، باز اینجا آپ داده درست بوده، بای داده درست بوده، سل و داونش درست بوده، اینجا بایش به خاطر این لول برگشت خورده، آپش درست بوده. میخوام ترید های 3 دقیقه بزنم با سیگنال های آپ و داون و ترید های 5 دقیقه با سیگنال های بای و سل. برای اینکه آپ و داون یه مقداری بازهشون کمتره، به نظر بازه کوچیکتری داره و داره هم اصلاح روندها رو پیدا میکنه هم تغییر روندها رو. کاری که انجام میدم، ببینید این بر هم چارت پاکت آپشن رو در اختیار دارم. من این رو از بکنم، تایم تریدم رو میخوام روی 3 دقیقه فعلا میگذارم، 3 دقیقه ثابت و کار دیگه قرار نیست بکنیم. میخوایم بگردیم دنبال سیگنال ببینیم که عملکرد چطوریه. بازم خاطر نشان میکنم که این اندیکاتور هم قراره به ما کمک بکنه در ترید با استراتژی و روشون. قرار یک تاییدیه باشه، قرار نیست شما این رو اضافه بکنید و باهاش ترید انجام بدید، یعنی از تحلیل خودتون هم کمک بگیرید. ولی ما تو این ویدیو چیکار میکنیم؟ هر جا سیگنال داد پوزیشن میگیریم، ببینیم که چقدر میتونه این پوزیشن ها درست باشه، این سیگنال ها چقدر میتونه درست باشه. الان سیگنال داون روی OUD به CHF به من داده. من میام اینجا اگر داشته باشم OUD به CHF رو دارم ولی خب سودش 50%، پس من هم میام اینو میذارم روی $10. پوزیشن اینتری پوینت هم بذاره بد بود، وارد پوزیشن 3 دقیقه میشم. بچه ها بذارید یه بار چک کنم ببینم درست بود. بله OUD به CHF سیگنال سل داریم. حالا صبر میکنم بذاریم پوزیشنمون بسته بشه. خب اصلا توقع نداشتم این پوزیشن رو بگیرم چون نقطه ورود من بدترین نقطه بود. بچه ها ببینید ما اینجا یک لول پرقدرت داشتیم و کندل قرمز من هم دقیقاً روی لول بسته شده بود و ریجکشن گرفته و منم دقیقاً گذاشتم این بالا که کندل بود، صبر کردم اینجا وارد ترید شدم. نقطه ورودم خیلی بد بود ولی خب به هر حال پوزیشن رو گرفتیم. برگردیم به چارت تریدینگ ویو. ببینید سیگنال داونی که داده، حالا من گفتم سل ولی منظورم همین سیگنال داون بود. خب سیگنال آپ داده، دقت بکنید نکاتی که توضیح میدم. ببینید ما الان اینجا چارتمون رنج شده و بد مارکت، پس باید مراقب باشیم، فاصلش تا لول کمه و دیگه الان روی کندل دومیم. بذارین صبر کنیم، خیلی سیگنال به درد بخوری نیست. من باید اینطوری با کلیک بین جفت ارزها سویچ بکنم. با سیگنال داون بوده که درست بوده، سیگنال سل بوده که باز درست بوده، آپ یه سیگنال سل دارم روی OUD به CHF مجدداً و چون از سود جفت ارزش خیلی کمه من این سل رو میگیرم. بازم من
بعد زودتر ترید رو میزدم، اشکال نداره. پوزیشن 3 دقیقه گرفتیم، باز صبر کنیم پوزیشن بسته بشه. ببین به لولمون نزدیک بود، سایه کندل رو ببینید، ما نقطه ورود قشنگی نداشتیم. گپ تا لول داریم ولی اینجا هم ریجکشن این کندل ها رو داریم و میتونه بعد از دریافت ریجکشن از این ناحیه برگرده سمت بالا، چون قبلا روند ما اومده برخورد یک مومنتوم پرقدرت، حالا مومنتوم اومده و احتمال داره بعد از دریافت ریجکشن، چون کندلمونم بیگ کندله، کندل سبز رنگ، بسازه برگرده بالا. بسیار خوب، بیدم از این سیگنال بریم دنبال سیگنال خرید داده به ما در همون روند سایدی که گفتم بچه ها، یورو به آیودی. بذارید باز من یه ذره اینو بکشم، یورو به آیودی نزدیک لوله. کجا رو دارم میگم؟ نگاه کنید اینجا به من سیگنال خرید داده، ما توی یک محدوده در یک روند سایت هستیم و آروم آروم داره اسکویز میشه، یعنی داره فشرده میشه. به خاطر همین مراقب باشید، سیگنالی که داره بهتون میده چند تا مورد دقت بکنید. شما که حتما اگر خواستید ازش استفاده بکنید خیلی با دقت بالا. ما اینجا داریم سیگنالاش رو تست میکنیم، خیلی رو سایر چیزها زوم نمی کنیم. سیگنال سل داده جی بی پی به کد، کندلمون هم بی کندله. میتونیم سریع وارد عمل شیم. جی بی پی به کد رو من اضافه میکنم. خب خیلی بد جاییه، دیر شد. ببینید بعد از باید روی این کندل من ترید میکردم. اینجا خیلی بد جاییه برای ورود به پوزیشن. $10. خب بذار اینو میگیرم، بعد رقم تریدامون رو تغییر میدیم، چون سیگنال رو اینجا داده بوده. تهش میگیم که سیگنال رو در انتهای این کندل داده، اصلا ما بعد اینجا وارد ترید میشدیم نه اینجا. حالا منم دیگه الان پررو شدم دیگه. این دوتا پوزیشن قبلی با اینکه سیگنال و نقطه ورودم بد بود ولی در نهایت لول رو کراس کرد. حالا منم بد عادت شدم، منتظرم اینم کراس بکنه دیگه. همیشه که اینطوری نیست، چون اگر نگاه کنید یک زون خطرناک داریم. بسیار خوب، گفتم بد عادت شدیم ها. عجیبه، این هم کراس کرد ادامه داد. گفتم ما یه ذره بد عادت شدیم، لوس شدیم. اینم حالا فعلا داره با ما راه میاد. روند نزولی داره ولی سیگنال آپ داده، گپ و فاصله تا لول بعدی روی USD به کد. ببینید ما در روند نزولیم. این کندل یه ذره تونیم بگیم که اینجا لوی بالاتر و های بالاتر ساخته و بعد به این شکل اینجا هم لوش بالاتره، داره صعودی میشه. بذاریم باز نگاه کنیم، خیلی به دلم نمیچسبه. خب داون دوباره به ما داده روی لول OUD به USD. بذاریم بیارم فقط بررسیش بکنیم.
ببینید روی این لوله. اوه چه چارت ترسناکی هم داره. اگر کراس کرد پوزیشن رو میگیرم که صبر کنیم کندل بسته بشه. کراس هم نکرد. من با مارجین آف سیفتی پوزیشن داونی که به ما داده بود رو گرفتم. حالا صبر کنیم ببینیم چی میشه. اینم بگم بچه ها وقتی تو چنین چارتی پوزیشن میگیرید توقع سود شدن رو نباید خیلی داشته باشید. نگاه کنید ما اینجا ببینید چه خبره. لول رو نگاه کنید و شکل کندل ها رو. ولی الان من حالا دارم بررسی میکنم ببینم چطور سیگنال میده، دارم ترید میکنم، وگرنه اینجا اصلا و این چارت اصلا به درد ترید کردن نمیخوره. انقدر گپ داریم توش، انقدر کندل های بلا تکلیف داریم توش. خیلی خوب، مشخص بود دیگه. حالا دیگه عدد رو یه مقدار افزایش بدیم، بریم دنبال پوزیشن. سیگنال خرید داده تو این چارت، اصلا ترید نمی کنیم. خب عزیزان، برقی مقدار نوسان داره. من نگران اینم که قطع بشه و تمام چیزی که ضبط کردم بپره. من دوباره در یک روز دیگه ادامه این ترید ها رو میگیرم و همه رو توی یک ویدیو نشون میدم. خب میخوایم ادامه ترید ها رو انجام بدیم. امروز هم باز جمعه هستش ولی ساعت 5 بعد از ظهر. من مجددا دنبال سیگنال میگردم و توی پاکت ادامه ترید ها رو میریم. سیگنال داون به ما داده روی یورو به کد. بذاریم بریم این ور یورو به کد رو بیاریم. تقریبا یک هفته گذشت از در واقع ویدیو قبلی که ضبط کردم، ولی ترسیدم چون بر قطع بشه هیچ چیزی توی کامپیوتر رکورد نمیشه. باید سرچش میکردیم. خب 31% اصلا فایده ای نداره. فعلا هنوز درصدها کمه. سیگنال آپ داریم روی یورو به یو اس دی. دیر شد برای ورود به ترید ولی گپ و فاصله داریم تا لول بعدی. من سیگنال رو میگیرم. روی 3 دقیقه ثابت ترید میکردیم، گفتم میتونید رو 5 دقیقه هم تست کنید. حالا صبر کنیم این بسته بشه، باز میگردیم چند تا پوزیشن دیگه باش انجام میدیم. بسیار خوب، سیگنال خرید و آپش اینجا اوکی بود. بذاریم ببینیم. USD بده JPY داون داده، روندمون هم نزولی شده. بذاریم این هم بگیریم. فقط باید سریع وارد عمل بشیم. USD JPY مون خب فقط چارتش مزخرفه. نه روند سعودی اینجا های پایین تر ساخته. خب این رو بیخیال میشیم، برمیگردیم. این اصلا یورو به جی بی پی بود، من گفتم USD به جی پی وای. توی بچه ها یکی از ویدیو هم باز من یکی از تریدر رو چون عجله کردم، یکی از بچه پیام داده گفت آقا فلان جفت ارز رو اشتباه باز کردی. این رو به بزرگی خودتون ببخشید. یورو به جی پی وای حالا پیدا کنید پرتغال فروش را. خب خیلی زودتر میتونستم وارد پوزیشن بشم این بالا، یعنی
دیر عمل کردم، فقط بالایه نمیدونم چرا ننشست، شاید دستمو کشیدم. یعنی من اینجا باید ترید رو میگرفتم، دقیقا هم سیگنال روی، ببینیم تقریبا روی ترند لاین بود و محدوده‌ای که از فروشنده ها داریم به نظرم میتونه ادامه بده. خیلی خب، حالا وایسیم. این بالا اگر میگرفتم خیلی قشنگ میشد. بسیار خوب. بذاریم بگردیم سیگنال خرید، ولی خب چارت USD به JPY که خوب نبود. میریم سراغ، ببینم که سیگنال آپ داده OUD به CHF، ولی چند تا گپ بین کندلی داریم. نگاه کنید، این زوم هم که یاد گرفتم براتون بزنم، ببینید اینجا رو، و کلن چارت خوبی نیستش، پس بیخیالش میشیم. سیگنال فروش یا داون داریم. فروش که نمیتونیم بگیم، قبلش اینجا یک رزिस्टنس پیدا کرده، در واقع یک چرخه بازگشت داریم. بعید میدونم، این بالاتر بوده دیگه، کارشو کرده. حالا اینجا داستان فرق میکنه. یورو به NZD نمیدونم توی پاکت داشته باشیم در اختیار یا نه. یورو NZD نه، نداریمش. GBP به کت بذاریم ببینم داریم خرید این رو بزنیم. %37. خیلی خوب. یورو به USD فروش داریم، اگر پیداش کنم. اینها 86% هم هست، ولی خب روند نزولیه، ولی روی لول هستیم. مگر اینکه بخوایم با مارجین آف سیفتی این ترید رو بگیریم. ببین من الان میزنم، چرا؟ چون اومد بالا و از این لول اینها ریجکشن گرفت. اینجا ما ساپورتی داشتیم که چرا چرخید؟ ساپورتی داشتیم که در چرخه تبدیل به رزिस्टنس شد و اینجا دوباره طبق چیزی که در گذشته داریم بعید میدونم که بتونه عبور بکنه. یعنی نقطه ورودم به نظرم خوب بود بعد از اینکه سیگنال فروش رو داد. فکر نمی کنم بتونه برگرده و در واقع بخواد کندل سبز بسازه. به نظرم از این لول هم عبور میکنه. نگاه کنید اینجا رو بذارید با ابزار خودش مشخص بکنم. با توجه به ریجکشنی که گرفته، من به نظرم کندل قرمز میشه، یا نهایتا رو کندل بعدی باید به چیزی که میخوایم برسیم. بسیار خوب. گفتم که نقطه ورودمون خوب بود. گفتم این لول اجازه نمیده عبور بکنه. سیگنال خرید داریم. روند البته اینجا رو نگاه کنید، های پایین تر ساخته روی یورو به آیودی. بذاریم ببینم شرایطش چطوریه. خب ما اینجا ترند لاین رو هم رسم بکنیم. کراس کرده
صبر میکنم ببینم این کندل چیکار میکنه. احتمال داره که رفتار گذشتهش رو تکرار بکنه با توجه به چیزی که میبینیم. یعنی بیاد چون کندل ضعیف سبز رنگ زده نتونه از این محدوده عبور بکنه. خب این پوزیشن رو نمیگیریم. یورو به USD به من داره پیغام در واقع نوتیفیکیشن آپ داده. نقطه ورودم خوب نبود ولی گرفتمش. یه مومنتوم داریم دیگه، سیگنال داده. من میگم که شاید این مومنتوم ادامه بده حداقل تا این لول بیاد اینجا، با توجه به این که خیلی هم چارتش خطریه. ولی خب من پوزیشن گرفتم. کندل سبز من لول روند نامبر رو کراس کرده، های بالاتر نسبت به کندل قبلی ساخته. به احتمال زیاد این کندل سبز باقی میمونه. از لول روند نامبر هم عبور کرده. انتظار دارم ادامه بده. خیلی خوب، بذاریم ببینیم یه پوزیشن دیگه هم میتونیم بگیریم. OUD به USD. ولی خب دقت بکنید شرایط چارت رو بچه ها ببینید. همونطور که گفتم در یک محدوده سایت هستیم، یک رنج در واقع مارکت داریم که خب داره بین یک ساپورت رزیستنس حرکت میکنه. این ریسک ترید ما رو مخصوصا چون داریم 3 دقیقه میزنیم زیاد میکنه. پس میگردیم دنبال یک موقعیت مناسب تر که مخصوصا اگر سیگنال در جهت روند باشه نتیجه میتونه بهتر بشه. باز آپ داده ولی خب یه مقدار دیره. این علامت بی هم به معنی خرید هستش. بای و میتونه بریک رو هم اینجا به ما بگه. نمیدونم بی تنها که میذاره به معنی بای هستش یا بریک. خب آپ داریم ولی روند نزولی یورو به GBP. بذاریم من برم یه بررسی بکنم. اینجا عادت کردیم دیگه، باید در چارت باینری نگاه کنیم. اصلا این رنگ و لعاب ما رو اسیر کرده. خب میتونیم ببینیم که کندل سبز از ترند لاین عبور کرده ولی اینجا میتونه لول داشته باشه. ممکنه خب بعد از دریافت ریجکشن من اینجا ترید رو گرفت، ولی خب یه ذره نقطه ورودم خوب نیست. کجا پوزیشن رو گرفتم؟ کندل اومده از لولی که در گذشته داشتیم ریجکشن گرفت، کندل قرمز. بعد من ترید هایر گرفتم. ببینید اینجا رو ما این سمت لول پرقدرتی داشتیم، یک روند مومنتوم به این لول رسیده و بعدش یک روند صعودی شروع شده. دوباره اینجا مومنتومی داشتیم که اومده به این لول رسیده، باز از اینجا حرکت صعودی شروع شده و باز اینجا کندل قرمز که ریجکشن گرفت من ترید هایر رو گرفتم. توقع دارم مثل چیزی که در گذشته داشتم یک حرکت صعودی رو به بالا داشته باشم. حالا ببینیم چه خواهد شد. بسیار عالی. و یه دونه پوزیشن دیگه
بدون در نظر گرفتن نتیجهش که سود باشه یا ضرر میگیریم. ترید فروش به ما داده، اما روندمون سعودی بچه‌ها، یورو به آیودی میتونه چون مومنتوم شروع شده تا این لول برسه. ببینید یعنی لولی که اینجا داریم چون تا قبلش ساپورت یا در واقع رزیست، ببینید ادامه داد، رزیستنسی تشخیص نداده اندیکاتور. به خاطر همین میگم یعنی فاصله این لول تا این لول رو میتونه طی بکنه. به همین دلیل گفتم که میتونه به حرکتش ادامه بده. ولی خب با توجه به اینکه روند سعودی، من سیگنالش رو نمیگیرم. به نظرم اندیکاتور داره کارش رو میکنه، ولی خب باید تحلیل کنارش داشته باشین، نه اینکه هر جا. چون ببینید اکثر جاهایی که حالا الان یه مقدار بازار آرومتره چون من ساعت زودتری شروع کردم، چون فکر کردم اینکه 8:30 شب جمعه خیلی زمان خوبی برای بررسی اندیکاتور نیسته، چون قبلا هم گفتم اصلا بدترین موقع برای ترید. حتی این ساعت هم چون جمعه عصریم تایم خوبی نیستش، ولی دوست داشتم که خودم دوباره بررسی داشته باشم. علاوه بر این که خب بهتون گفتم برق نوسان کرد یه لحظه و من شانسی که آوردم محافظ کامپیوتر قطع و وصل نکرد. اگر قطع و وصل میکرد که پریده بود. خیلی پیش اومده الان این قطعی برق واقعا مشکل ساز شده. وسایل خونه ها میسوزه، یخچال خودم ایراد پیدا کرده، انقدر که نوسان میکنه. یه روز اتفاقی صبح زود بیدار شدم دیدم هر 2 دقیقه داره برق قطع و وصل میشه و تمام محافظها قطع میشن. چند دقیقه بعد که محافظها روشن میشن 2-3 دقیقه میگذره دوباره برق قطع و وصل میشه. بعد شاید 4-5 بار این اتفاق افتاد تا من آخر مجبور شدم که همه لوازم برقی رو از پریز بکشم بیرون. و خب کسی هم جوابگو نیست سر این موضوع، خودتون بهتر میدونید. لول کراس شده، چیزی که سمت چپ داشتیم داون، ولی خب البته های پایین تر هم ساخته روی جی بی پی به جی پی وای. بذارید باز بریم اینجا بررسیش کنیم. جی بی پی به جی پی وای 48%، هیچ چی کاریش نداریم. خب اینجا داون با ما داده روی جی بی پی به یو اس دی. بذارید بریم سراغش. $51 آخه. خب من میام یه کاری میکنم، اینو میذارم روی مثلا $20، چون نقطه ورودم هم خوب نیستیم، بالاتر بعد میگرفتم. ببینیم اینجا چی داریم. خب ما ممکنه که اینجا به مشکل بخوریم. کندل قرمز کراسش کرده، پس احتمال داره که شاید بتونه ادامه بده. صبر کنیم این پوزیشن هم بسته بشه که بریم برای جمع بندی. بسیار خوب. همونطور که گفتم عزیزان، چیزی که مشخصه اندیکاتور خوبیه اگر در چارت آرام روزهای مناسب و با مدیریت سرمایه و البته با استفاده از پرایس اکشن و نکات روانشناسی کندل ها از سیگنالش استفاده بکنه. چیزی که همیشه در همه ویدیوها گفتم این که بچه‌ها برای نتیجه بهتر در ترید با استراتژی ها، اندیکاتورها، ربات های سیگنال ده و خلاصه هر چیزی که داره به شما میگه بخر یا بفروش، حتی کانال های سیگنال ده، اگر سیگنالی میگیرید قبلش خودتون تحلیلش بکنید ببینید که چقدر این سیگنال درسته. چون ممکنه یکی مثل من حواسش نبوده تو فلان پوزیشن به همه فکت ها رو در نظر نگرفته، یا اگر اندیکاتور باشه، ربات باشه، اکسپرت باشه، اینها که دیگه همش به صورت اتوماتیک انجام میشه و نمیتونه در آن واحد کاری که مغز انسان انجام میده رو انجام بده. از تحلیل های خودتون خیلی میتونه کمک بکنه به نتایج ترید ها. شاید یکی از دلایلی که بچه‌ام خیلی وقتا
متوجهش نمیشن چون ویدیو رو تا آخر نمیبینن همینه. یعنی من اندیکاتور توی کانال معرفی کردم، ترید هایی که باش انجام دادم نتایج خوبی داشته، طرف نصب کرده، استفاده کرده، نتایجش مناسب نشده و راضی نبوده چون اصلا ویدیو رو تا آخر نگاه نکرده ببینه که ما داریم چیکار میکنیم با استفاده از این اندیکاتور و اصلا این نیستش که هر جا سیگنال داد ترید بکنیم. اگه بخوایم این کارو بکنیم که دیگه خب اصلا چه نیاز به یادگیریه، چه نیاز به تمرین، چه نیاز به ژورنال نویسی، چه نیاز به وقت گذاشتن، چه نیاز به ویدیو دیدن های پیوسته است، چه نیاز به اینه که شما یک تایم منظم، تایم شیت کاری داشته باشید، بخواید هر روز در یک تایم فعالیت داشته باشید، چارت رو بررسی بکنید و دیگه هیچ چی دیگه ما یه اندیکاتور بندازیم اینم بگه بخر بفروش ما سود بکنیم. نه، پس ما توی ویدیوها دنبال این داستان نیستیم و اصلا معرفی هم میکنیم هدفمون این نیست. میخوایم یه چیزی بگیم که شاید یکی بگه اوه این عجب چیز باحالیه، این با استراتژی من چقدر هماهنگه. و خیلی وقتا بوده ها بچه‌ها پیام داده مثلا آقا فلان استراتژی چقدر به درد من خورده، در کنار روش خودم مثلا ازش تونستم استفاده بکنم، فلان الگو چقدر کمکم کرده در روش خودم، در استراتژی خودم، در استراتژی شما. این نکته رو خیلی باید بهش دقت بکنید. خیلی من راجع بهش صحبت میکنم و خب چون خیلی ها نگاه نمیکنن اصلا متوجه نمیشن این حرفا زده شده. زیر ویدیویی که من اومدم 10 دقیقه یک رو راجع به ربات جستجوگر ویدیویی روزندی صحبت کردم. گفتم آقا اگر میخوای مسیر شروع یادگیری رو پیدا بکنی، بدونی از کجا باید آموزش ها رو ببینی، برو به این ربات پیام بده. اگر میخوای بدونی چطوری شارژ بکنی، بدونی فلان ویدیو تو کدوم پلی لیست، برو به این ربات پیام بده. زیر اون ویدیو طرف کامنت داده که میشه من راهنمایی بکنید من از کدوم ویدیو شروع کنم آموزش ها رو ببینم. این معضلیه که وجود داره و دردناکه. برای همینم هی راجع بهش صحبت میکنم. فقط دعا میکنم، آرزو میکنم که به زودی لبخند به لب تک تکتون بیاد. تمرین رو فراموش نکنید. نکاتی که گفتم رو به هیچ وجه شوخی نگیرید. میدونم البته که شما با بقیه تفاوت دارید، چون شما بهترینید. مراقب خودتون باشید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.